سلام دوستان گرامی، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با راه‌های طبیعی برای کاهش فشار خون ویدیو رو برای شما تهیه کردیم که امیدواریم اون رو لایک کنید، با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از ویدیوهای دیگر ما هم دیدن کنید. یکی از مواد مؤثر برای کاهش فشار خون خوردن شکلات تلخ است. شکلات تلخ یا سیاه یک راه عالی برای گنجاندن کاکائو بیشتر در رژیم غذایی است که میتونه به کاهش فشار خون شما کمک بکنه. ثابت شده که فلانوئیدهای موجود در شکلات تلخ اکسید نیتریت تولید میکنن که باعث شل شدن عروق خونی و کاهش فشار خون میشن. برای انتخاب سالمترین شکلات تلخ برچسب‌های آنها را بررسی کنید. شکلات‌هایی که حاوی 60 تا 70% کاکائو هستند بهترین گزینه هستند. این شکلات‌ها اغلب تلخ میباشند، اما در مواردی مقدار کمی قند برای طعم از مواد فلانوئیدها داخل آنها می کنند. میوه بعدی موز هست. بر اساس تحقیقات مختلف مصرف غذاهای غنی از پتاسیم به کاهش فشار خون کمک میکنه. موز سرشار از پتاسیم و سدیم کمی است. بر اساس سازمان FDA رژیم‌های غذایی از پتاسیم و سدیم کم ممکنه خطر فشار خون بالا رو و همینطور بیماری‌های قلبی و سکته رو کاهش بدن. موز برای فشار خون بالا مفیده زیرا دارای پتاسیم بالایی. مورد بعدی مصرف سبزیجات تخمیر شده هستش. مصرف زیاد سبزیجات تخمیر شده ربطی با افزایش خطر فشار خون ندارد. غذاهایی که سدیم کم و پتاسیم بالایی دارند گزینه عالی برای سلامت قلبند. پتاسیم یک پادزهر طبیعی برای اثرات مضر سدیم بر فشار خون بالاست. بنابراین خوردن بیشتر میوه‌ها و سبزیجات تازه مانند موز یا آووکادو میتونه برای قلب شما هم مفید باشه. مورد بعدی چغندر یا لبو هست. لبو به طور طبیعی دارای مقادیر زیادی نیتراته که دستگاه گوارش رو به نیتریک اکسید تبدیل میکنه. این ترکیب باعث شل شدن و گسترش عروق خونی میشه که به نوبه خود فشار خون رو کاهش میده. علاوه بر این چغندر برای فشار خون عالی است. نیترات موجود در چغندر و تحقیقات ثابت کرده است که نه تنها پس از چند ساعت پس از مصرف لبو فشار خون رو به میزان قابل توجهی کاهش میده، بلکه مشخص شده که آب چغندر خام و چغندر پخته در کاهش فشار خون و کاهش التهاب مؤثر هستند. مواد بعدی سیر هست. سیر دارای خواص ضد باکتریایی و ضد قارچی طبیعی است که به کاهش کلسترول کمک می‌کنه. سرطان و چندین بیماری قلبی عروقی هم جلوگیری میکنه. سیر همزمان به رقیق شدن خون هم کمک میکنه و حتی در مواردی میتونه کاستریک رو هم درمان بکنه. همچنین مکمل‌های سیر در کاهش فشار خون در بیماران مبتلا به فشار خون مانند داروهای ضد فشار خون استاندارد مؤثر بوده است. سیر دارای موادی به نام کیولیک که با کاهش سفتی عروق، افزایش سطح کلسترول و چسبندگی خون در رگ‌ها در بهبود سلامت قلب و عروق کمک شایانی میکنه. مواد بعدی عدس هست. عدس منبع غنی از فیبر، اسید فولیک، پتاسیم، منیزیم و پروتئینه. عدس به عنوان غذای گیاهی به کاهش خطر بسیاری از اختلالات بیماری کمک میکنه. طبق مطالعات مختلف عدس فشار خون رو کاهش میده. یک فنجان عدس و یا لوبیای سبز میتونه فشار خون شما رو کنترل کرده و حتی اون رو کاهش بده. حبوبات دارای فیبر زیادی هستند و میتونن به جلوگیری از گرفتگی بیماری‌های عروق کرونر قلب نیز کمک کنند. میوه بعدی توت ها هستند. توت ها به ویژه بلوبری ها سرشار از ترکیبات طبیعی به نام فلاوونیدها. یک مطالعه ثابت کرده که مصرف این ترکیبات ممکنه از فشار خون بالا جلوگیری کرده و فشار خون رو کاهش بده. مصرف زغال اخته، تمشک و توت فرنگی رو میتونید به رژیم غذایی خودتون اضافه کنید. مواد بعدی ماهی‌های چرب هستند. ماهی‌های چرب مانند ماهی خالمخالی، ماهی قزلالا، ساردین
و صدف میتونه از قلب و مغز ما در برابر بیماری‌های مختلف جلوگیری کنند. مشخص شده که این غذاهای دریایی سرشار از نوعی مهم از غیر اشباع چندگانه به نام امگا 3 هستند که به کاهش فشار خون کمک میکنند. روغن بعدی روغن زیتون هستش. روغن زیتون میتونه فشار خون سیستولیک بدن رو کاهش بده. در واقع سیستولیک بیشترین مقدار فشار خونه که در تعیین خطر بیماری‌های قلبی بسیار مهمه. روغن زیتون علاوه بر چربی مطلوب و غنی که در خود داره، یکی از ترکیبات گیاهی مؤثر فنول شناخته میشه. یک بررسی ثابت کرده است که روغن زیتون بر فشار خون تأثیر بسزایی داره. اگه در روز 2 قاشق غذاخوری روغن زیتون مصرف بکنید، به کنترل فشار خون خود کمک شایانی کرده اید. مواد بعدی دانه ها هستند. دانه ها منبع خوبی از منیزیم و پتاسیم که به کاهش فشار خون کمک میکنند. دانه‌ای همچون تخم کتان، دانه چیا، دانه و تخم کدو تنبل همگی گزینه‌های مناسبی برای افزودن به وعده‌های غذایی یا میان وعده‌ها هستند. مواد بعدی گردو و بادام هستش. گردو و بادام میتونن منبع خوبی از چربی‌های سالم باشن که به قلب شما کمک میکنند. اما بهترین گزینه برای کاهش فشار خون بالا پسته می باشد. به نظر می رسد پسته قوی ترین تأثیر رو در کاهش فشار خون بالا دارد. مقدار توصیه شده 1 تا 2 فنجان پسته در هفته می باشد. باید توجه داشته باشید که پسته‌های خام سدیم زیادی ندارند. در واقع 1 فنجان از پسته خام حدود 1 میلی گرم سدیم داره. اما باید توجه داشته باشید که در مصرف پسته‌های بوداده که اغلب نمک زده شده است احتیاط کنید، زیرا 1 فنجان پسته بوداده خشک با نمک دارای 526 میلی گرم سدیمه که البته سدیم بیش از حد میتونه منجر به مواردی مانند فشار خون بالا و بیماری‌های قلبی و سکته بشه. پس مهم هستش که بتونید از پسته‌های خام با سدیم کم استفاده کنید. مواد بعدی دارچین هست. دارچین به گشاد شدن و شل شدن رگ‌های خونی کمک شایانی میکنه که فشار خون رو کاهش هم میده. تحقیقات ثابت کرده که دارچین میتونه به ضعف قلب به دلیل مشکلات در سیستم قلبی عروقی که اغلب باعث بیماری قلبی میشه کمک بکنه و عملکرد قلب و عروق خونی رو پشتیبانی میکنه و به سلامت بدن و فشار خون رو تنظیم میکنه. اگه به طور مرتب دارو مصرف میکنید، قبل از شروع استفاده از مکمل‌های دارچین با پزشک خود مشورت کنید، زیرا دارچین میتونه نحوه عملکرد آنتیبیوتیکا، داروهای دیابت، رگ خون و داروهای قلبی و سایر داروها رو تحت تاثیر قرار بده. دوستان عزیز، از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. اگه ویدیو ما رو دوست داشتید اون رو لایک کنید، با دیگران به اشتراک بگذارید و همچنین عضو کانال ما بشید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.